واکنش هویه. چه چی گرم بشه پلاستیکو میتونید به هم بچسبونید. به این شکل وسط درب بالایی یه سوراخ درب پایینی رو وسطش رو برداشتیم. درب بالایی که بالا میمونه یه سوراخ ریز وسطش ایجاد میکنیم. یه لوله 1/3 نیاز داریم. درب وسط نوشابه رو در آوردیم و همین روال قبل بچه درب نوشابه رو چسبوندیم. یه سوراخ کوچیک پایین ایجاد میکنیم. به این شکل لوله 1/3 رو یک طرفش رو با درب نوشابه که از داخل دایره نوشابه درب نوشابه در آوردیم بستیم. طرف باز رو یه کمی روی اجاق حرارت بدید تا دیدید داره نرم میشه و میسوزه و میتونید داخل این بچسبونید و خیلی محکم خودش رو میگیره. کاری که این انجام میده به این شکل
داخل درب نوشابه نوشابه قرار میگیره و بسته میشه و قیف هم اینجوری میاد روش. میتونید از اینجا آب رو بریزید و به صورت قطره‌ای داخل نوشابه پخش میشه. یه بطری نوشابه نیاز داریم. نیازی به خط کشی اینا هم نداره، چون روی بطری نوشابه شیارهایی هستش. این شیارها رو میتونید به عنوان خط اندازه استفاده کنید. اول از همه چند تا سوراخ ریز پایین ایجاد میکنیم تا زیچش به عنوان زیچشی درب نوشابه عمل کنه و شیارهای کلمه نعنا رو روی بطری ایجاد میکنیم. اگه هویه هم نداشتید میتونید از یک میخ یا سیم روی شعله گاز داغش کنید و شیارها رو به وسیله اون انجام بدید، ایجاد کنید. و تموم شد. بریم که ببینیم چطور میتونیم این قلمه ها رو داخل اینجا نوشابه بکاریم. دو تا چیز رو باید در مورد گیاه نعنا همیشه باید در نظر داشته باشیم. گیاه نعنا عاشق دو تا چیز هستش. اولی آب هستش و دومی کود حیوانی پوسیده شده. این خاک مخلوط کود حیوانی پوسیده شده و خاک باغچه هستش. دیشب علت کرده بودم برای کاشت بذرهای بامیه. به مابگی هم روی این میریزیم، اشکالی نداره. به میزان 5:3:2 از خاک به میزان 3 برابر از کود حیوانی پوسیده شده و 2 برابر از خاک باغچه استفاده میکنیم. میتونید از یه پیمانه هم مثل این استفاده کنید. دو پیمانه از کود حیوانی پوسیده شده استفاده کردیم. و تقریبا یک پیمانه هم از خاک باغچه. خوب این دو رو با هم ترکیب میکنیم. سعی کنید این درشتا رو سوا کنید. کود حیوانی پوسیده شده رو میتونیم از چطور میتونیم تشخیص بدیم؟ اولی مرحله این هستش کود حیوانی پوسیده شده باید دمایی هم اندازه دمای محیط داشته باشه، یعنی جرم نباشه، چون در صورت جرم بودن این رو نشون میده که میکروارگانیسم‌های داخل کود حیوانی هنوز در حال فعالیت هستن و این کود هنوز آماده نشده. و دومی بدون بو بودن اون هستش، باید بوی شبیه به بوی خاک داشته باشه. اول از همه چند تا شن داخل درب نوشابه میریزیم تا به عنوان زیچش عمل کنه و باعث بشه این سوراخ‌هایی که پایین درب نوشابه ایجاد کردیم منصدف نشن. اگه ترکیب خاک کمپوستی که کود حیوانی که تهیه کردیم بدون رطوبت هستش، بهتر هستش مقداری آب برای افزایش رطوبت
به اون اضافه کنیم. آب رو چرا اضافه میکنیم اینم آخر ویدیو خدمتتون عرض میکنم. رطوبت در مرحله اول باعث میشه که این خاک و کمپوست از داخل شیارها نریزه و از بین نره. بریم سراغ پر کردنش. به این شکل یک دوم از همون لوله‌ای هستش که آماده کرده بودیم برای داخل داروین نوشابه فشار میدید. دلیل دومی هم که ترکیب رو نمدار کردیم، آب بهش اضافه کردیم، این بود که وقتی از لوله استفاده میکنیم تا راه لوله اصلی رو باز کنه، موقع در آوردن اون کمپوست و خاک و کود حیوانی پوسیده شده ریزش نکنه. حالا خاک و نوشابه آماده هست. بریم تا برای کاشتن نعنا داخل این زای نوشابه. یه چوب گوش باشکن نیاز دارین. یک طرفش رو با یه چیز تیز مثل مچت‌بر یا چاقو برداریم. نعناهایی که از قبل آماده کرده بودیم برای کاشتن میتونید از باغچه خودتون تهیه کنید یا از بازار بخرید. فقط بعد این که نعناها رو تهیه کردین در اندازه 5 یا 6 یا 7 سانت برش میدیم و 2 تا یا 3 چهار برگ در انتها باقی میذاریم تا به خوبی بتونیم اینها رو بکاریم. با یه چیزی مثل داخل خودکاری یه تیکه چوب یا یه گوش باشکن مثل این سوراخ میکنیم. و کلمه نعنا رو داخل اون قرار میدیم به همین راحتی. بقیه کار رو من باید ایستاده انجام بدم.
کلمه نعنا بیشترین ریشه‌زایی رو از این بندها داره. سعی کنید این بندها رو حفظ کنید. بچه کلمه ها رو به این صورت روی در نوشابه قرار دادیم. یه آب، آبیاری سبک روش امضا میگیم.